آقای ها زینب با چی هم دست بیش؟ نه والا خبر نه. تو نمی‌دونی زینب با چی هم دست بیش؟ نه مجبوری اصلا غیر ممکن این هفته صحت نه درست نیست هر چیزی زیادتر بگوی بهتره نفت بگوی من چه کار بچی زینب چی درسته پدرم آدم خوبی نیست سنه و زرنگی و زوی حالا هر چیزی بیزه و ناخون زینب چه در مانه چه در کار خوبی نچه بیم ما اصلا زینب ایده اشتباه بزرگی چی حالا من اصلا این اتفاق بسی کنم بشه حالا من اصلا همون خدا نچه اوت ساسن زینب بیرون نیومد زینب خواست زاوی بریم حالا اگه به خاطر سنده ساختمون ای کار شده خدای نچرده یه بلای وسایش براری خدای نچرده واسه خواست بگیرسی به خاطر اصلا مسیخوام متاسفم حالا هم میخوام اساسا مزن کنم برم و بار برم پیزر خانمینو تا ای زیانو درست کنم با زینب و کار خود پیشیمونو زینب خیلی دشت شده رو بید منم از صاحب خواستم زن کنم برم وای بیشتر از سال با ماشی بیم رو این کار اگر موندگار رو بیم با ماشی بیم رو بیم من با بفهم از این چی هم دست بینه دیروز چنانتری چند سال پیش هم بودن زنگ زده چی تو نمیبین یه هر کاری کنی زینب نگه چی هم دست رو بین اعتراف نکنه با خمونم باید صحبت کنم بخشی باید صحبت کنم با چی هم دست رو بین واسه هم بشاره زینب الان یه خطایی چه اشتباهی چه تو بخشش زینب الان حامله ای داخل زندان خنی بود وارد هم بار باشش اصلا این کار خیلی اشتباهی حالا ما بخشیمش ما در رضایت بریم تا اصلا دولت یا این کار گذشت کنیم زینب آفش ایشه بچرده زمان چه خواست این کار کنه فیب شده حامله الان اصلا من نیفهم بسیم ولی حالا خواست تا چی پیش ببرم الان اشتباهی چه تو رضایت میشن فران کسیش لا
نیبوی با اشتباهش پیش کنی با بشیمونو بی تخواسته صفحه ماکو دیگه سوفیر کنه ایچانه زینا بازم بر درسان جارسانی ما درسان جارسانی ما الان اصلا اوشین یه جوری خش آزاد چیزی نه به جلو کشت بچه من کشت اصلا بیتونش بهتر با کار زینت کنم چیه بارده اشتباه نکنی خطر مثلا داخل قانون چه خطر بیفته سیخی بسر ترسم بیشتر تی بسر نظر علاق سکن آقای اگر داخل زندان زاش حمیتری بیشتر میگردن دونم بیان دیرشون هم خطر سایی گفتی زندان گفتی چه پیران اشتباه کنی فلان یه حرفه زینب بزرگش بید اتنه نیبوی الان داخل زندان زاش امتره ایم آزایش کن اوشای زوری یه بله واسه شی بری بیتا اتر داخل زندان بوده خود آرمون بوی همه زا اوشای زنی سرده بوی اوشای خیلی عصبانی وایا دیگه رو یه جتس بسوی سیده راسش بزنه به درسته یارسه ما کار اشتباهشی حالا طبعا پیزر خانم و شمی حسی کنه و خواه پیچم بذار چه نشی گفتان زینب داخل زندان بهتر خیلی خواه خیلی اوشن تزو عالمی سبانه چه اصلا مکاری کنی ما زیاد باید صحبت نیکن چی کنم زان زینب بگید تا یا خود خوش فعلا او آسیا بیفته فعلا الان نیبود سری باش صحبت کنیم زنده ما پای خود رو بوی رو بوی زینب رو در سر اضافه کنیستیم ایرا باشه مال حسنی خمونه و ایرا باشه تا در سر بیشتر در سر بیایی بسانه زنده کنی تا این رسانه چی بود والی اصلا برای کار خوب کاری ها؟ نه درست نبی دقیقه من در زمان بنامه بهتر بی یه زودیه کار پیشی بود ایسنی بودی این کار بزرگترین اشتباه من با فهمه چی هم دست زیدم
الان من زواب زنی خانم برام چه برام زواب اما بینه چه برام الان من زمون دانستم سمنان باطن بایی آقا رو نمیشه برم پیش پدر آلیا باید بعدا یک قفل بزن سریع شاید هم نواسم برو میخوام برم بنی اخیرا نزدشو چنی خواب چه بده از زینب بود آرزا داشتم هر چی پیش رو هم کنی بدی باید خود زینب داخل زینب واسی و کارش پیش میکنی خدا پای دایر سری ما چه کنیم آقا تو تیز زیرش پیش رو کارم نکن ولا زینه قهوه کار مطمئن میگه سند دست یارم ها دست یادش باوشن اوشن بخواست بداشت سنده همون روز اولی داشت هر کاری باش که این زمانی تا زمانی بچش با چهارمنی نه با خوبی با زمان خش باشه رفتار کنی آقا دی مثل سی نبرم و بیزاری خانم روشه تو کار درستی کشه برم پیشو نه تا بریم با رو بیخو باشی صحبت بکنیم اصلا نزدش رو چنی بینی اصلا خود سکنه هرچی خودمون زابون بهتر که فهمیدی ازش چنی بهتر داره خانم من چه بدی چیدم نان چه بدی چیدم به زینب ای بدی من چه بی بعد کاری چیدم اومد مادر زینب ایستادم ساختمونش درست کردم یه صفاسیتی به حیات دام به زندگی دام بعد کاری چیدم به نظر تو زینب چه دختر تنه تو باید صحبت نچیدی چه مثلا یه خودت دیر بشه رم بیوم یه کار مشید والا میخواد رفتم تزینه باشن صحبت چون حتی به خدا یه سیدی هم زیرمش خیلی باش دعوا چون گم اوشن کور نگه من اصلا اوشن خبر ندارم این سهم واقعا چه مرشادن را دیرش که کار زینبی هم زینب که نداره تو به یه رضاعت کش بینید من داخل زندان نه آسه حامله این صحبت الان انجام دی یه باده صحبت من یه باده صحبت چیزی داره خانم مدونم تو
بذات اشتم منه وقتی گم دار سلام نداری خیلی خوبه با خواهش کنم زینب آزاد زینب آزاد کنم زینب کار خوبی نچه پری آزاد زینب کار خوبی نچه زینب منو بیست داخل یه سیاسالی داخل یه کاری خواست بکشم خواست منو بره اگر میشاد نویده میشاد که مثلا زینب تغییر نیچه نیدیدش یه خواست منو بره بو داخل رودخونه بره زینب کار خوبی نچه حالا بیت یه مدت داخل زندان واسه بگو خب باشه به خاطر پری خانم و به خاطر همون بچه زینب ما هم یه کاری کنم چه بزاتش من خب ناراحت نبوی خب باید چلا پری خانم بشی زری خانم ببین جناب عالی ما به خاطر ایگه آدم خیشی نکنیم سی خشی ما میبینی چه خش بود ما میبینی چه روی موازو بود جناب عالی الان 12-13 سال زن بیوه بیری با سختی با بدبختی درسته زندگی چیدی زینب بزرگ چیدی ولی زینب یک انتظار و هر چه داشتم غیر از زینب نباید کار بچه زینب اشتباه چه؟ زینب بچه چه اشتباه بکن زینب الان 20 سال شه بچه استوای بگم اشتباه چه خب ما این بری چه به زینب چیدم چه بی خودم خودونی هر دختری خونه باباش یه پی بختش ازدواجی کنه ده این ربه ده چند شاه پسه چه بخوام اگر تو خود خواستی یه چی کمای دورت کنی یه چی کمای بشه میگفتم آقا کمای مکن نبیایی بران این کار سر مبوره من اونو الان یه چه کاری بیشه زینب چه یا چی میشه از پای زینب چه گو برای آقا حسین بدو این بدان سرش بیام زینب خطه منیمه مثلا تیش نی رفتم چه بگم مثلا بگم حسین آن بی یا چی بدا سرش بیام ولی من اونو زینب از کورو اینه یار برو از کورو زینب چند بار اومه ای رو گمو ایخوام ساختمون ایخوام بدونم به نام مادرم یا به نام برادرم گفتم نه من یه بار نگو یه بار گو یه بار گفتم من ساختمون ایزنم یا به نام زر خانم یا به نام عباس بگو خب به نام دوتای زنمش مشکلی هم نداره ما چیسته نداختن سی ساختمون تو مالی هم خودان و مالی هم نداشتیم یه ساختمونی هم یک گوشه بگیری بفروشنش بشه بچه تاخمون برای داخل یه کلبه زندگی چیش دیتن نگو خب بیا سنه بیا برامون سنه کورا بشنی برا بزنش رو ناممون بیش که کارنا زن خانمه که تهنا داشتیم 15 روز اون رو اصلا کاملا نمیخواد نه هیچ فقط دو تا اوت تهنا داشت خن هیچ هم ظاهر بشه که روزاتش میگم زینب که نه حالا اشتباه چی زاتش بگذشتش یه کار میکشه کم ساختون میمونن دیگه دوره یه کاری میکنم فقط الان خود داخل ساختمون چیه چه همینه من داخل ساختمون دارجومه مثل دارجومه هر دایجون ساختمون خوش ساخت هر وقت ساخت بیا بوده داخل ساختمون دایجون از دیروز تا الان مغزومه خردی تو با خودت میدوره ما ساختمون ما کنیم آقا ساختمون سی خود آقا سی من ناراحتم داره خانم سیدمون زینب من ناراحتم ولی زینب نباید کار بچیده به خاطر اون بچهش هم که بوبی نباید کار بچیده زیر مریسنه بیسن داخل سیاست حتی از گفتم که من میشدم میرسی شاید الان داخل رو کنه بیارم راستی گفتم که دیزنی اخواد بلند بزنش بیاری یعنی هیچ وقت طرفداری زنی مکن داره خانم الان آقا طرفداری زنی مکن همون بینیم طرفداریش نکنم که بلا سر روشنگی بخوام یه خورده گم مثلا باردار او بچه چه ممکن میشه به خاطر هیگم که نالاد اما سه چه دارجومه دوزی نه چی بود بچه داخل چه میکنم برای خانم رو داخل بابا اصلا چون برای اصلا جلوی بچه نباید دست کنی نباید صحبت کنی برای جای بازی کن برای با بچه بازی کن برای داره خانم یه بار فقط یه بار با بالای زینب صحبت چیدیم این ساختمون متصل ساختمون خمم این متصل فعلا ساختمون به نام منه ما باید تعیین ترتیب کنیم ایگام ما باید تعیین ترتیب کنیم چی دارم صحبت کنم حرف مده تا صحبت حرف چه بزنی ایگام ما باید تعیین ترتیب کنیم چی داخلی ساختمون واسه چی نواسه ایگام ساختمون فعلا به نام منه زینب باید این کار چه تاوان چه پس کنه فهمیستی؟ زینب اون رو هم به عنوان دختر مبی ناپدری شما هم به عنوان عروسم بی به خاطر همون مرشاد چه اینقدر دوستش داشت نباید این کار بچیدی به ما من هیچی مثل من خبر زینب داشتم زینب خود نخوام طرف داشته کنی فهمیستی؟
یه بار داری ساختمون طرفداریش هم نکن. نارونی چی یا اشتباه نارونی چه باید زندانش بچشی، باید تاوانش پس بده. فهمیسی؟ یه بار ده هم بگوی مرشاد برای تیزینه ده نباید برای. خوشی خواب بچه به دنیا بیاری، خوشی خواب ضبطش کنه هر کار خواب بکن بگیر. مال مرشاد یا بوی مال مرشاد پسر چیه؟ پسر تو نخواه خب پسر به خاطر همون مرشاد نباید کارون خب بشه. با خوش واسه پسرش بچهش پدری کنه. واسه پسرش پدری کنه. سلام. سلام مرشاد عزیزم. بیا. مرشاد الان آواره بیابان شد. خوبه عزیزم؟ بابا به خدا ناراحت همسید. دیگه نباید کار بچیم. اون چیزی که قلب داری سوسی داره ناراحتی بوی زینب زن بی عروس بابا می نباید کار بچیدی. ولی که زینب گول کرد باید تاوانش هم پس بده، باید داخل زندان واسه حتی بطن هم باید داخل زندان به دنیا بیاره. چه بفهمی؟ درستی بگوی. حالا تامنه چی هم دستش بود. بابا زینب خیلی زن بارداریه، زینب میترسی کار انجام بده. زینب آدم داشت. آدم زینب این چی بلانستر بردن. 100%. زینب اومد ما رفتم داخل مغازه تصویر حساب کنم. اومد مثلا تا زینب بسته وای گفتم حتما بچه خواب دنیا بیا یا بچه خواب بین بره. گفتم زینب چت اینا گو میشا راست کار ما هم به نام داری ایسوسه و داری دچم. هیچی. ما یه ماشین بودم تو مگم ماشینم هم دستش. اون ماشینم هم دستش بود. اون سوالش چون داشتیم رفتیم بیمارستان بین رایتی ناندم پوزم تا کلا خفه بیا اصلا کلا بیهوش بیا. بعد چش باز شدم تا داخل سیاه‌چالیا. خب زینب مکار بدی از چیدم بعد کاری که من ساختمون پدریت درست شدم. پس خلاص ساختمون پدریت نه حیات داشت نه هیچی داشت کلا درستش شدم. الان داشتم سریز برداشتی درست شدم سیش. بعد کاری چیدم سی مادر ایتری کاری چیدم. ها مادرش هم خوش بهتره. الان داره طرفداریش کنه. سلام تو الان زینب مرشاد الان طرفداریش کنه. خب خب مرشاد شوهر زینبه. باید بفهمی که زینب چه برسل مورده. چی که مثلا زینب ما خواهد ما الان ده باید نخواش. نه بازم بخواش؟ اگه امره بکشته بهتر بی؟ نه نیکشته نیکشته نه نیکشته خواهد نیگاه زینب خیلی نیکشه نه من اصلا خواهد چه داخل اون ساختن زینب بیرون نیمه اصلا خیلی جواب چه بخواد زینب الان اصلا علاقه اوشن یه جوری خیلی زاده زینب به آبتش کش اوستی الان داخل زندانه بهتر به داست ما دیدیم دختر ازدواجی که ایره خونه بختش پیش شوهرش در کار به خونه پدریش نداشت تا زمانی که پدرش فوت کنه زمانی که پدرش ایست میراثش بر بکنه بگه آقا یه سمی دخترمه پس زینب خب بیما بگفت مادر من سمیه میخوام اگه ما وش میره خب من چه داشتم بدونم من یه ماشین قرضی نداشتم یه ماشین قرضی چکی برداشتم بی چه برم یه داغونو درارم اگرم هم سی شکم تو بچیرم هم یه مقدار پس انداز کنم سی بده این ماشین درسته؟ خب من چه داشتم بدونم دست خالی بی خود دست آقا ای دست مل بچی نداشتم نه مزدور زینب هم میایی زینب بالاخره آدمه شما این کار مزدور یه میایی زوری میایی که اده چی یا مثلا طرفداری زینب بکنه حالا طرفداری زینب بکنه فکر کنه مثلا اینمش داخل ساختمون واسه یا طرفداری زینب بچه حق نداری فکر صحبت نکن اصلا صحبت نکن صحبت من که حقت بزنم ایزن کلنس اعصابه زن کلنس اعصابه حالا من نخواد چشی و تچه زن کلنس اعصابه شخص ناراحت نمی‌شی درستی بودی. چرا خانم من این چنین مسئله نمی‌آمدی. هیچ چند نگفتم پر رو. دای زوده اخلاق داره خورده بنویسید. عصبانی یه اعصاب شب نجی. بخیر بریز نیم طرفدار بیو چکنی خواب برای تایده آیا بزنیم. یه باید که این چند نگفتم پر رو بی. سلام. نه که داره خواهد کنم دارم من یک
یعنی که موینی فراری کنه ها شد موینی فراری کنه ماکو همش کار ساختمون مال همش کار دیواری ایران شکایت کنه ایران میبین پسر کار دیواری گیری کما بوده همش کار دیواری بازه کمش کن اینه باید بکشش هیچ چند نگفتم هیچ چند نگفتم پر رو بیسان زندگی اما بنی اگه ساختمون مال دای جمعه نمیگو مال منه چی داشت حساب تا ما بوده فیدست نه به نام منه زید خانم با هم این ساختمون دیگه سر اینه که ما بود با هم این ساختمون دیگه سر اما تو با چه ما ببینی با هم این ساختمون دیگه سر روی با یه روی با پس دل خانه داری مثلا باید روی چی ها؟ من نه چه داره خانه داری اما اما بنی و دای جمعه سر اما مزان بنی یه دست از همه همه شد دست بدن که سمو همه شد نیست ساینس کام دست اما اینه بعد دقیقه دست زن داریون اما بنی اجا اینو همش بود کار کنن لچرون اینو بود. ساختمون نبسم تدا اینو بود آخه تا نکشته میشه سقطش نچیدم اینو بود آخه این خیلی پرلوبیه یه هم مثل دخترشه یعنی یه مثلا هم مثل دخترشه هی زون ما یه هم بعد مثل دخترشه هی سود استفاده براتان نده کنه باید اونش ساش کافه جا جوتن دست بابا آخه هر بگ میدونم ایگام من انتظار نداشتم زینبی برن روزون بوره زینب یا آدم بچه بیا من چنم بکنه هلا طرف دوی زینب بکنه حالا ما خودم انتظار داریم. ما اصلا نظام خوشم با زینب دست داره خوشم با زینب دست داره که به تا به ساختمون رو روشن بسونیم والا بخدا. برای داخل چنانته چی دی؟ هیچ رفتمون راه ندارم مو که برم داخل ته زینب ببینم گفتم من اصلا چی هم دستش بی آدمش چیه نگران اون لو بده چه بجرمشون حالا می آقا اصلا من مردم اگر نبا ما بفهمم قاتلم چی بچن نبا بفهمم جنابالی چه پسمی نبا بفهمم آقا بود بچه لوی مرد هیچی هر کاری چون باید یا شوهرش یا مادرش بیاد یا شوهرش یا مادرش یا ایرو چه برن داخل باید صحبت بکنن یا قدید لباس هم که باید بیارن سیش لباس همین زشوار و لباس زیر پوش بار رشکن شهر کن این شهر خو زندان نداره بار رشکن زندان استان شهر کوچیک زندان زنان نداره حالا مخمم درم ایسوسه سیش تی بچهش ایسوسه نسی خوش ولی کاری که زینب چه باید تاوانش هم پس بده تن بو ناراحت نبود ببین الان بلا که زینب سلم اوه تو خود نوری چرم که الان این پایلم حالا درد میکنه کلا خش بس انتظار وش نداشتم امروز زینب عروس مبی ناپدریش بیدم همچون گفت انتظارش نداشتم حالا ما هم دارن داخل زندان باید صحبت کنم ما چی هم دستش بی باعث زونه بکشیم حداقل یه جوری مرشاد زینب باید تراخش داده بود ایخی خشت بیا ایخی باید بیا اگر تو پسر منی بوت ایخی زینب باید تراخش داده بود اگر امضا هم نچه طلاق چه شیگان یه طلاق هسته چیگان مثلا داخل زندان یا وای فروری او طلاق باید بده همسی؟ حالا تیف لا اصلا صحبت لاخمه یا بالا هیچ مگه نه باید طلاق یعنی زینب یا پدرت یا زینب از این تاریخ واپس چون که ما اینقدر خوبی چه نمسی زینب اینقدر این خواستمش هزار تا کار دارم که انجام داد بازم گذشتش شدم ولی این کار دارم گذشت میکنم یعنی به مردمه بهتر بید تا این بلان زینب سر موبه طلاق قیابی یه طلاق قیابی شید بگو خب اگر خوش قبول نچی چه طلاق بخواب بسونه امضا بکنه یه طلاق قیابی انجام میدی تو الان امولبنی زن رسمی ته زن قانونی ته ما به خاطر خود و به خاطر بچه زینب گفتم امولبنی فعلا کارش نداشته و ولشو کن ولی حالا چی برنامه انجام دان زینب باید طلاق غیابی انجام بده با امولبنی ازدواج مولانا من داخل زندان باید صحبت بکنم میاید نظر اصلا چی کار شاید اصلا گل خرده بود شاید بابا چی خواست به جون ما پیلی خواست خب گفت تا جفتش میچون بدام شد ساختمونه خواست بشن گفتم خواندمش نام زری خانم یا نام عباس پسرشونه خب مدن چی خواستن بعد کاری چیدم من نگاه کن یه صفاسیتی و حیات شدم حیات شدم جمع چیدم کلن حیات شد کلن افتضابی بعد کاری چیدم با زری خانم هم داخل ساختم بوم سر بتام برام باید صحبت کنم زری خانم با بوم سر
تا زیاخت خزر خان مواظب خود بود او رو نره دوباره با زینب جلو بوی و ناراحت بوی چی زینب نباید ناراحت بود فهمیدی؟ بسیار ندم داخل تام بیام این نمیشه میره بعد بیاره داخل اتاق زندگی شای نشد ماشی وای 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 ای وای ای وای زینب این کاری کنه زری خانم ایچ نمیکنه کاش ما اصلا همون بچه‌ای بمردم راحت‌تر بیرم کاش ما با همون زن اولم برفتم بمردم راحت‌تر بیرم زن بدبخت ما چه اینقدر خوبی اینقدر سروزیر بی قدش نونستم 14 سال ما آواره بیابون بیام 14 سال ما داخل خرابیت زندگی کردم داخل کارتون خوبی دم الان چومیم ایرو ای زندگی برقرار کنیم سی زری خانم سی بچهش زینب بحث و دینی ما خود زینب چی خیلی جون ما زینب چی خیلی جون ما یا باید یه تعهدی بده هیچ زمان داخل زندگی ما دخالت نکنه یا باید میشه با عمر بینی ازدواج کنه زینب هم ویل کن با همون بچهش تا آواره بیابونه بود اگر زری خانم هم بیام زیاد داره طرفداری زینب بکنه هم باید داخلی ساختمون بوسته سر الان ساختمون به نام منه سند به نام منه میتونم بگم چی داخلی ساختمون بیا چی نیایی میتونم باید بگم مو داشتیم امید رفیقه دو اومدیتش رفیقه برای میگه داره خانم مزارون ندیاری تایی زاده بکن کسیفه Money problem. دستم شما
ریاضیات باش نمو داشته باش دینه مای کن وارسی شد مقام داری؟
اصلا اشتباه شما اول باد شو چدم روشن کاش من ایشینم چدم روشن چیزن سخت جیرو میتونه حرفی زن و دقیقه شرط بچه و ساختمون مال منو عمر به سیاستی گلونده بابام ازدواج کتاب باش ازدواج شد و عمر به سیاست امضا میسه سنن مبوزه و نام خوش ایسا اصلا ایتی کاری بی چه زینب چه روشن ای بی نوشن رضا نیوی ای بی نوشن ایتون سخت جیری یه چه بلای بی چه سشوی چی سمه التماس اش که نام بگن رضا تا زینب برون نری بیا که تج بزنم روشن سر زینب کاش من یه زادم میچیدی اصلا باشه ازاز میشنه بهتر سیخون نشستم میسرم زنده میچودم نانم روشن چه دارم بخردم بی چیز خیرم چه بیان چه مثل سال سیابایی زراز میچودم تا ماسایی نقشه داشتی ساختمونم نقشه داشتی ساختمونم چه بیا ساختمون مبنی بزن و نام خوش و سه هیمن ازیاد کنه هیمن ازیاد کنه و هیمن بگو برا و سرا و این ساختمون مال خمو یعنی هر کاری چدم با سنن ازش بسونم دوش نام خون و اجرا از این بوش سرا بچه مامان دیگه اشتباهی چه میچردم خدایی اشتباه نمه میچردم خرام با اوشن اصلا ازدواج میچردم خرام خشمی سیخون نشستم یه زندگی میچردم نهایی چه بلای بیچه زینه اصلا موی زینه دست را نشستم ماشده تا زیزر مرشاد تا مرشاد و ویرو تا یوم داخل هونه من دیخه دی که احت بهتر ساختمون اماره برم ساختمون صاحب شد و مزار خانه من بسونم نانستم چه خانه بدبختی خانه زیاد خانه بدبخت شد رای کار بود